سلام دوستان، و اینک در اولین برنامه سلسله برنامه های زندگی بعد از طلاق، جدایی و دور شدن است. ما متوجه میشم که اخیراً مراجعان زیاد ما، به خصوص مراجعان آنلاین ما، هموطنان عزیز ما که به اروپا رفته، به آمریکا رفته و به کشورهای دیگه رفتن، حتی کشورهای همسایه، وقتی مشکلاتشان میشنیدم و متوجه میشدم زیادترین مشکلات، زیادترین مسائل و مواردی که این خانواده ها را دچار مسئله ساخته بودن، دچار بحران ساخته بودن، او مورد طلاق، جدایی و قطع رابطه ها بود. یعنی یا خانم مسئله داشت، یا آقا مسئله داشت، یا خانم عیب داشت یا مسئله داشت، و یا هم آقا. خب به هر دلیلی که بود، وقتی که پایشان به خارج از افغانستان رسیده و از محدودیت ها و عنعنات و رسوم و رواج های افغانی و وطن ما سکلیده و احساس آزادی کرده، احساسی کرده که حالا میتونم در مورد زندگی خودم تصمیم بگیرم. اینجا است که یک تعداد از خانواده های ما متاسفانه یکی پای دیگر از هم پاشیدن و این در کناری که یک بحران است، در کناری که به بعضی ها یک فرصت خوب است برای زندگی که به میل خودشان قرار است آغاز بکنه، با یک تعداد متاسفانه جز ملال و بدبختی ارمغان دیگه نداشته. و مراجعان زیاد ما، هموطنان زیاد ما، حتی در کامنت ها و ایمیل ها و اینا، من متوجه شدم که از ما بار بار میخواین و زمانی هم که بحثی را در مورد جدایی و طلاق و قطع رابطه و خیانت ها و امثال و موارد و مشکلات تهیه میکردیم، دوستان زیاد ما میگفتن که استاد این موارد بیشتر است و به این موارد بیشتر بپیچین، بیشتر فکر بکنین، بیشتر وقت بتین، بیشتر برنامه بسازین، بیشتر آگاهی دهی بکنین. به می ملحوظ بود که امروز این سلسله را آغاز میکنم و ما باوری نیست که جدایی و طلاق و قطع رابطه یا بریکاپ یا امثال موارد در هر ارتباطی و در هر فرصتی و در هر زمانی و در هر فرهنگ متاسفانه هست. هرچند کار خوبی نیست، هرچند مورد خوبی نیست، هرچند مورد شایسته نیست، هرچند یک مجبوریت است، یک ناچاری است، یک عجز است، یک درماندگی است، اما در زندگی یک تعداد از عزیزان ما اتفاق میفته و به خاطری که با عزیزان ما کمک بکنیم، اونایی که طلاق شدن، اونایی که طلاق گرفتن، اونایی که جدا شدن، اونایی که قطع رابطه کردن و امروز با سوگ و درد و فشار و ناملایمات این مورد و مسئله دست و گریبان هستن، با اینا چی همکاری کرده میتونیم. بحث ما و این سلسله ما دقیقا روی این مسئله خواهد بود و قصد ما و تلاش ما کمک و یاری و همکاری با شما خواهد بود. یکی پای دیگر و هر سوالی که شما در مورد طلاق و موضوعات و مواردی در مورد طلاق داشتین، انشاءالله در این مورد و در این بحث، در این سلسله رویش بحث و صحبت خواهد شد.